خداوند متعال سفارش میکنه به انسانها که شما انگار دو تایید، یه نفر نیستید. بشینید خودتون با خودتون حرف بزنید، با خودمون بشینیم حرف بزنیم. تو اداره آگاهی چی کار میکنن؟ دزدا رو میشینن باش مذاکره میکنن، گفتگو میکنن، مقر میارنش. تو روایت هست همینجوری بشین با خودت حرف بزن. برای چی؟ برای اینکه چیزی قایم نکنه. مثلا چجوری؟ اگه کسی ناراحت بود بشینه با خودش حرف بزنه، بگه چته؟ چرا ناراحتی؟ میگه خب ناراحتم دیگه. نه خب برای چی ناراحتی؟ بگو. میگه که خونه ندارم، اعصابم خورده، الان نزدیک جابجا بشم، اجاره خونه رو میخواد ببره بالا، آخه ما کی خونه دار میشیم، هر چی فکر میکنم چی نمیشه. مسئله اینه. اون خونه برای چی میخوای؟ من خونه نمیخوام دیگه. او حرف بزن. بلان شد ما حرف بزنیم. من ندیدی فلانی گفتش که باید به حرف بزنیم با هم. خونه برای چی میخوای؟ خب همه خونه میخوان. خب همه خونه برای چی میخوان؟ برای اینکه میخوام اعصابم تو جابجایی ها خورد نشه، فقیرتر نشم. حالا فقیرتر نشدی، اعصابت خوردتر نشه، بعد مثلا خونه بهت بدن، گیر بیاری، بعد چه اتفاقی میفته؟ خب خیالم راحت میشه. پر راحتی میخوای؟ آره. خب اگه راحتی بهش رسیدی بدون خونه چی؟ نمیشه بدون خونه. حالا اگه رسیدی چی؟ چجوری میشه؟ مثلا یک کسی بیاد چک بده بگه ماهی 100 میلیون تومان میتونی از این اجاره خونه برداشت کنی. خب راحت میشه دیگه. آره خب راحت میشه. و خونه نمیخوای، راحتی میخوای. خب اون چکه رو بده. ببین تو بنا شد بفهمی که راحتی میخوای. دیگه چی میخوای؟ راحتی از هر طریقی اومد. حالا تو مستاجر باشی، یه جای خراب خروب داشته باشی، ولی یه فرشته فوق العاده الهی تو خونه باشه، عشقت باشه، دیگه خیلی شاد باشی، اون گوهر تابناک چی باشه، یه پسر کوچولو، یه دختر کوچولویی که اینا اول بشن 2 سال دیگه قوقا کنن تو جهان، بازم خونه میخوای؟ نه خب اون باشه. پس تو یه چیزی میخوای که آروم بشی، یا راحتی میخوای، خونه نمیخوای. خوبی ها رو از ته دل خودش بکش بیرون. بعد بدی ها رو چرا ناراحتی؟ فلانی اما زد جلو تو اداره، اصلا حال ما گرفته شد، اصلا کلی بی‌اعتبار شدیم. ادارتون چند نفره؟ 1000 نفر. اگه مثلا یه روزی 1000 نفر باشن کف بزنن کیف میکنی ها؟ آره به خدا. مثلا اونم بزنیم جلو، اصلا اونو اخراج کنن رقیب ما رو، ما اصلا بریم بالا. با 1000 نفر سیر میشیم؟ خب بله دیگه. یعنی 1000 نفر بسته؟ میگه حالا خوبه دیگه. یعنی 1000 نفر بسته؟ میگه حالا فعلا. بعدش میدونی 1000 نفر از چشمت میفته، دنبال این هستی که یه 100,000 نفر برات کف بزنن، دیگه کیف نمی کنی. بعد کم کم میگی 1 میلیارد نفر برات کف بزنن چی؟ اولش کف میکنه خودت کف میکنه. بعد بگو یه کمی نگرش دار. بگو حالا بعدش چی میشه؟ بعد میتونی مقر بیاریش، ببریش، بگی حالا مثلا 1 میلیارد نفر کف بزنن، امام زمان تا تو رو دید روشو برگردونه. چی میمونه برات؟ کجا کیف میخوای بکنی باهاش؟ یه دفعه دیدی اون کف زدن 1000 نفر رد شد. فدات بشم، باید وقت بگذاری با خودت صحبت بکنی. این کار عجیب غریب رو اهل بیت فرمودن هر کی هر روز انجام نده از ما نیست. هر کسی وقت برای محاسبه نفس بگذاره. میفرماد من حاسب نفسه ربح و من غفل عنها خسر. هر کی محاسبه نفس کنه برده. یعنی چی؟ آقا من که کاری نکردم، من فقط نشستم فهمیدم چه مرضایی دارم، چه حرفای خوبی دارم. خب همین فهرست میبری، اصلا نمیخواد کاری بکنی. همینو میبری، ربح، سود میکنی. کاری نکردی که، فقط چک کردی یه بار. این وقتی که عیبا رو بفهمی، بدی‌ها رو بفهمی، خوبی‌ها رو بفهمی، یه دفعه بدی‌ها کم میشن، خوبی‌ها زیاد میشن. این خاصیت عجیبی داره. هر کسی باید با خودش صحبت کنه تا ببینه چی قایم کرده.
تا ببینه چی قایم کرده. باید حرف بزنی با خودت، حرفای خوب دل خودتون بکشی بیرون، حرفای بد دل خودت هم بکشی بیرون، با خودمون بشینیم حرف بزنیم.